وسط راه تازه من پیاده اومد. چی آقا؟ رفاقتون گرفت؟ کل بودجه بهش آره دیگه من اصلا سینمایی که میرفتم سینما فرهنگ لحشان فیلم های مثلا آمریکایی هالیوودی دوبل فارسی یا مدت باقی اینا رو هم لیسانس چند تا فیلم بود میلانی هم مثلا رفتم آخرین فیلمی که دیدم صحبت